ز یک مشرق نمایان شد دو خورشید جهان آرا، که رخت نور پوشاندند بر تن آسمان ها را. دو مرآت جمال حق، دو دریای کمال حق، دو نور لایزال حق، دو شمع جمع محفل ها. دو عیسادم دو موسایت، دو حسن خالق سرمد، یکی صادق یکی احمد، یکی عالی یکی اعلا، یکی بنیانگر مکتب، یکی آرنده مذهب، یکی انوار را مشعل، یکی اسرار را گویا. یکی از مکه انوار رخش تابید در عالم، یکی شد در مدینه آفتاب طلعتش پیدا. یکی نورین نبوت را به دلها تافت تا محشر، یکی نوری ولایت را ز نو کرد از دمش احیا. یکی جان گرامی در دو جسمی پاک و پاکیزه، دو تن اما چو ذات یکتا، هر دو بی همتا. محمد کست و جان و جان و جان عالم خلقت، که گر ناز کند در هم فرو ریزد همه دنیا. محمد کست و روح پاک کل انبیا در تن، که حتی در عدم بودند بی او انبیا یک جا. محمد کست مولایی که مولانا علی گوید، من عبد و رسول الله بر من رهبر و مولا. محمد محور عالم، محمد رهبر آدم، محمد منجی هستی، محمد سید بدها. محمد کست آن کو بوده قرآن دفتر مدحش، که وصفش را نداند کس بغیر از قادر دانا. که وصفش را نداند کس بغیر از قادر دانا.